در پی 2 ماه تهدیدهای پیاپی و نمایش زور و بازو طوری به نظر می رسد حرکت تندرو طالبان لعن برخوردش نسبت به تاجیکستان را نرمتر می کند و آنچه را که در بین گذشت اکنون یک نوع سوی تفاهم می نامد و می گوید هیچ قصد و نیت تهدید به تاجیکستان را ندارند و برعکس می خواهند با دوشنبه روابط برا بمانند. ذبیح الله مجاهد معاون وزیر اطلاعات و فرهنگ امارت اسلامی و سخنگوی اساسی طالبان در مصاحبه به شبکه تلویزیونی ATR نیوز از کاربرد هر نوع لعن شدید در طرف موقع این حرکت تندرو و امارت اسلامی نسبت به تاجیکستان خودداری کرده گفت امارت اسلامی جویای روابط حسنه با تمام کشورهای همسایه از جمله با تاجیکستان است. در مسئله تاجیکستان به خیال من شاید یک سوی تفاهم وجود داشته باشد. ما کدام تهدید به تاجیکستان نداریم. تاجیکستان یک کشور مهم و همسایه ماست. ما با همسایه های خود روابط کامل میخواهیم. امیدوارم از آن طرف هم چنین باشد. ما تنش را نمیخواهیم در منطقه، نه با تاجیکستان نه با هیچ کشور دیگر و تشویش هم در این مورد باید پیش کسی نباشد، تاکید کرد ذبیح الله مجاهد. اما خبرنگار یادآور شد که هر دو طرف یکدیگر را تهدید به حمله نظامی کردند. او از جمله خاطر رسان کرد که جانب تاجیکستان نیروهای نظامیش را در مرز با افغانستان مستقر کرد و از این طرف طالبان هم اعلام کردند که نیروهای مرگ طلبان خود را در مرز با تاجیکستان جابجا میکنند. ولی ذبیح الله مجاهد در پاسخ دیگر باره تکرار کرد که در این بین شاید سوی تفاهم صورت گرفتند. او گفت نیروهای رزمی که امارت اسلامی از جمله در بدخشان دارد برای حفظ سرحدات و مهار کردن گروه‌هایی که تهدید به بار می‌آورند نیز استفاده می‌شوند. ولی تاکید کرد او اگر این تهدید به تاجیکستان شمرده شود کاملا اشتباه است. ما نه چنین تهدیدی را میکنیم و نه نیاز دیده می شود برای چنین تهدید. ما میخواهیم با تاجیکستان روابط خوب داشته باشیم و من حیث دو همسایه قابل اعتماد زندگی بکنیم. رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان طالبان را و دیگر باره تبدیل دادن افغانستان به لانه تروریسم عیبدار کرده گفت اگر حکومت آنها به اقلیت‌های قومی بخصوص به تاجیک‌های افغانستان جایگاه شایسته داده نشود دوشنبه حکومت نو را در کابل اعتراف نخواهد کرد. تاجیکستان همین طور در چند ماه اخیر اساسا در نزدیکی مرز با افغانستان 5 پراد حربی و چند مشق نظامی برپا کرد و آشکارا از جبهه مقاومت ملی افغانستان برابری احمد مسعود به ضد رژیم نو طالبان می جنگند حمایت می کند. در پاسخ طالبان تاجیکستان را به دخالت در امور امارت اسلامی عیبدار کرده و در ولایت‌های به تاجیکستان امرز، تخار، قندوز و بدخشان به نام لشکر منصوری را جایگیر کرد و گفت حفظ مرزها را به همین مرگ طلبان می سپارند. تغییر لعن گفتار طالبان نسبت به تاجیکستان می تواند به سفر قریب الوقوع یک هیئت آن به مسکو ربط داده باشد. روسیه که تاجیکستان را شریک استراتژی خود می نامد اخیراً از افزایش تنش بین تاجیکستان و طالبان اظهار نگرانی کرده هر دو جانب را به خویشتنداری دعوت کرده بود.